بزرگان ملت دشمنا خو تبلیغ خواهد کرد، یکان دفعه دنبال میزنه به نام قومیت و هوا میزنه به نام عصبیت و بی اساس تبلیغی منفی تبلیغات. خو لیکن نظام اسلامی تامین و تطبیق و پیاده شده سرتاسری افغانستان، از پنشیر گرفته تا هرات، از هرات گرفته تا قندهار، از قندهار گرفته تا مزار، از مزار گرفته تا فریاب، از فریاب گرفته تا بدخشان، از بدخشان گرفته تا ننگرهار تا نورستان. زیر چتر یک امارت و یک امیر هستیم، هیچ کدام اختلافات وجود ندارد و امارت اسلامی دروازه را هم واز مانده. جناب مهندس محسن والی فعلی پنشیر حضور داره و شیخ قیام الدین صاحب حاضر است و شیخ امین الحق صاحب تشریف فرما است. پیش از آن معلوم است وقتی که کابل فتح میشه از همین جا اختیار، تمام اختیار و کلی به می علما داده بوده احمد مسعود صاحب. خود سر همین علما باور نکرد. ما خودم بودیم دمو کمیسیون. فعلا هم ایچ امارت اسلامی به هر قدر که باشه، به هر قشر که باشه و ملت ما شما و فرزند افغان باشه و فرزند ملت کشور ما شما باشه، امارت اسلامی امرای هیچ کس مشکل نداره. هر کسی که میاین از خارج بیاین استقبال میکنه امارت اسلامی از اون.